نکنید. در نفس عزت یک کس باید نرسید. باید دروژ نباید باشیم، باید یک جا باشیم، باید پدیش کنیم یک کسا، باید دستگیری کنیم یک کسا، باید یک کار کنیم که مقصد همین خیلی سیتواسیون دا نبرات دستگیریش کنیم که شتو به پرابلم ببرویا. با خدا من این همین برادرای چیچنس، برادرای همین داغستان همیارا میبینم، با خدا خوش به حالشون، هم خیلی انده مقصد میشوه، هم خیلی مومنتو میشوه، یک دیگرشون دستگیری میکنه. بچه یا تش موشین قدی زدگی اوار یا کردگی ایش میره و سومش میتا، ایش میره و سومش میتا، مقصد همین پرابلم ببرویده روی زندگیت خوب شوه. با خدا برادرها قرضداری بزه بای صد آفرین. من یک وقتم قرضدار شده بودم برادر عزیز. من سال 2018 بود، سال 2018 17 همین خیلی بود برادرها. من همین توجیکای خدمون، همین برادرای خدمون وقتی که یک جدا سومشون کار میکنن کراچی، سومشون نمیتن، یک ارمنین سومشون نمیتن کراچی، بعد اونجا میریم هم خیلی کشوکش، اما کراچی خیلی کشوکش میشوه، اونجا کشوکش میشوه. بعد مرا پرابلم میکنم در کراچی. همون سالا گده تا یک 2.5 میلیون دا هم خیلی او چقدر باز سوم میدونه چی خیلی بدازی 2.5 میلیون چیه یا هیچ چیه برادرها. سوم سال به سال به قدر شده است. خیلی ایس زدم اوس زدم، قرضداری بزه بای برادرها، قرضداری به حد بزه بای، ایس زدم اوس زدم، خیلی زدم الحمدلله برآمده. مرد بچه ای مشکلی میبره برآمدیم الحمدلله. برای قدر میگم که قرضداری بزه بای. بر خدا صد آفرین قاری فرو. خدا هیچ کس قرضدار نکنه. هر کسی که قرضدار میدونه دهن در خونش خیل میروند. هر کسی که قرضدار برادرها، هر کسی که قرضدار والله قسم نون حلال نمیخوره. هر کسی که قرضدار اون نفس آزاد نمیکشه. هر کسی که قرضدار والله قسم برادرها حتی به همسرش شوخ و خیز کرده نمیتونه. والله قسم بیاین مردک گوری گپ زنیم. هر کسی که قرضدار به الله قسم کو مردن به کلا میگیره. مردن نمی خیلی تیاره که الله نمی خیلی جان شب بگیره. والله قسم برادرها قرضداری به حد سخت است. قرضداری به حد بزیب است. برای هم قدر باید ما کاری نکنیم که به همین درجه را بیاید. باید ما کوشش نکنیم که نسکال که ما بخیزیم که خیلی مقصد آدم داشته باشه او میگه بیس من دارم نه یک شا میگیرم میفروشم، نه یک شا میگیرم میتمش تمام. برای اینکه برادر جانو نکنین، ظلم در حق برادرتون نکنین. والله قسم برکت میابین. الله عید زیاد میتتون. کسی که فهمید گپ ما فهمید، نفهمید من یگان گپی لیشنی زیادی دیگه ندارم برادر عزیز. اینم خیلی چی گپی داشتم از دوشه و دوشه گفتم تون.